میدونیم که سرفه، بدن درد و سردرد از علائم اولیه کرونا هست. بدن درد و سردرد که مطلب چندانی برای باز کردن مطلب و بیشتر توضیح دادن ندارن، ولی لازمه در مورد سرفه یه صحبت‌هایی داشته باشیم که چطور سرفه‌هایی رو باید به کرونا شک کنیم. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره سرفه‌های مشکوک به کرونا صحبت کنم. پیشنهاد میکنم این ویدیو کوتاه رو تا آخر ببینید. سرفه در بهار میتونه طبیعی باشه، چون که در بهار گردافشانی گل و گیاهان به اوج میرسه و حساسیت‌های فصلی رو ایجاد میکنه. اما وقتی در پیک 4 کرونا هستیم و روزانه بیش از 400 نفر در کشور بر اثر این بیماری جان خودشون رو از دست میدن، دست کم گرفتن برخی سرفه‌ها میتونه به قیمت جان ما تمام بشه. اولین مورد سرفه‌های خشک است. سرفه خشک یکی از علائم اصلی ابتلا به ویروس کرونا است. سرفه خشک یعنی سرفه میکنید اما چیزی مثل خلط در گلوی شما ایجاد نمیشه. مورد بعدی این که سرفه‌ها ادامه دار هستن. سرفه خشک اگر ادامه دار باشه، زنگ هشدار ابتلا به عفونت ویروس کرونا به شدت به صدا در میاد. سرفه خشک به طور معمول صدایی داره که در پشت گلو ایجاد میشه. ضمن سرفه خشک ادامه دار باعث گرفتگی صدا هم میشه. مورد بعدی سرفه‌ایه که با احساس تنگی نفس همراه است. سرفه خشک و ادامه دار به اضافه تب همراه با تنگی نفس یکی دیگه از علائم تایید شده ابتلا به کرونا است. این درسته که سرفه خشک مداوم فشار زیادی به دستگاه تنفسی وارد میکنه، اما نباید باعث نفس زدن بشه. در صورت اتفاق افتادن اون دیگه این سرفه ها از جنس آلرژی‌های فصلی نیست و ابتلا به ویروس کرونا رو نشون میده. مورد بعدی سرفه و گلو درد. گلو درد همراه با سرفه خشک مداوم رو شوخی نگیریم، چون یه موضوع جدیه. در موارد ابتلا به کرونا، ویروس با ورود به قشرهای مرتبط با بینی و گلو باعث تورم اونها شده و منجر به گلو درد میشه. مورد بعدی سرفه و از دست دادن حس بویاییه. اگه سرفه خشک و ادامه دار دارین و ضمناً بوی حس نمی کنید، بهتر هرچه زودتر به مرکز درمانی مراجعه کنید و تست کرونا بدید. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.